الگوی بالاتنه بدون آستین فقط نصف کاره. توی این ویدیو رسم الگوی آستین فریسایز رو که هماهنگ با آموزش قبلی هست رو بهتون یاد میدم. الگوی آستینی که بر پایه متد مولر کشیده میشه و کاپ بسیار زیبایی داره. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدین. برای دیدن این آموزش تا انتها همراه من باشید. برای رسم الگوی آستین مناسب با الگوی پنسدار فریسایز شما احتیاج به 3 تا اندازه دارید. اندازه اول اندازه دور بازوه که این دور بازو رو ما توی جدول سایز بندیمون داشتیم. اینجا دور بازو رو داریم. الان من میخوام برای سایز 36 الگو بکشم. دور بازو مدد 27 و نیمه. عدد بعدی عدد ارتفاع حلقه جلوه. الگوی جلویی که رسم کردید رو بیارید و سر خطکش رو بذارید انتهای سرشانه و یک سر دیگه هم بذارید انتهای حلقه آستین و این قسمت رو ببینید، این قسمت رو اندازه بزن. اینجا میشه ارتفاع حلقه آستین که برای من عدد 14 و عدد بعدی که بهش احتیاج داریم دور حلقه پشت و جلوه که با متر ایستاده دور حلقه قسمت جلو و دور حلقه قسمت پشت رو اندازه میگیریم که این کار برای چک کردنه. متر به صورت ایستاده به این فرم میذارم، دور حلقه پشت رو اندازه میزنم، دور حلقه جلو رو هم اندازه میزنم و با هم دیگه جمع میکنم. این 3 تا عدد رو لازم دارم تا بتونم الگوی آستینم رو بکشم. ابتدای کار از گوشه کاغذ سمت چپ 2 خط عمود بر هم دیگه رسم میکنم. محل برخوردشون رو میذارم نقطه شماره 1. از نقطه شماره 1 به اندازه ارتفاع حلقه جلو، این اندازه‌ای که از این گوشه تا این گوشه با خطکش اندازه زدم رو میام پایین و علامت میزنم. برای من میشه اینجا. الان با مداد علامت میزنم تا توضیحاتش رو بهتون بدم. این عددی که اینجا من علامت میزنم در واقع ارتفاع تاج آستینمه و ارتباط مستقیم داره با آزادی و راحتی لباس من. این عدد چون عدد زیادیه، من اگر که این عدد رو کامل عدد ارتفاع حلقه آستین جلو رو بیام پایین و علامت بزنم، کاپ آستینی که دارم در نهایت یک کاپ آستین باریک و بلنده، کاپ آستین بسیار زیباییه اما آزادی نداره. لباس فریسایز باید یک مقدار آستینش آزاد باشه، مثل لباس‌های معمولی نیست. شما کتی که با الگوی فریسایز میدوزین یک کت کلاسیک یا نیمه کلاسیک و رسمیه، برای اجتماع استفاده میشه. پس بهتره که کاپ آستینش، تاج آستینش زیاد باریک و بلند نباشه تا اون راحتی دست رو، حرکت دست رو توش داشته باشه. پس من میام از این ارتفاع حلقه جلویی که برای من به دست اومد 14 1 سانت کم میکنم و به اندازه 13 سانتی متر میام پایین. اگر این کار رو نکنم و به همون اندازه بیام پایین، آستین خیلی زیبایی دارین ولی خب شاید روی دستش اذیتتون کنه. پس من به اندازه ارتفاع حلقه آستین منهای 1 سانتی متر میام پایین. اینجا رو علامت میزنم، میشه نقطه شماره 2. از نقطه شماره 1 به اندازه بلندی آستینم پایین میام. بلندی آستین رو توی جدول دیدیم که 60 بود. برای همه سایزها 60 در نظر گرفته بود. شما میتونید همون 60 در نظر بگیرین. میتونید اگر خواستین حالا کوتاه‌تر و بلندترش هم بکنین. دیگه این دست خودتونه. پس من از نقطه شماره 1 به اندازه قد آستینم میام پایین. نقطه شماره 3 و نقطه شماره 3 رو به سمت داخل الگو یک مقدار گونیایی میکنم. نقطه شماره 2 رو هم همینطور گونیایی میکنم. نقطه شماره 2، این خط شماره 2 میشه خط کف حلقه و خط شماره 3 میشه خط مچ آستین. فاصله 2 به 3 رو اندازه میزنم. هر چقدر که بود نصفش میکنم، نصف رو منهای 2 میکنم. الان من اندازه زدم شده 45. 45 رو تقسیم بر 2 میکنم، میشه 22 و نیم. 22 و نیم رو منهای 2 میکنم، میشه 20 و نیم. 20 و نیم من میام و از بالا علامت میزنم. اینجا میشه نقطه شماره 4 و این نقطه رو هم به سمت داخل به صورت یک خط صاف و گونیایی رسم میکنم. اینجا میشه خط بازو. حالا میخوام بیام تاج آستینم رو طراحی کنم. برای طراحی تاج آستین یه سری نقاط رو باید پیدا کنی. شاید به ظاهر براتون
سخت باشه، پیچیده باشه، ولی 2 بار که یک الگوی سایز 1/2 هم نمیخواد سایز بزرگ بکشید، سایز 1/2 رسم بکنید، این نقاط رو خیلی راحت میتونید به دست بیارید و پیدا بکنید. اولین نقطه‌ای که میخوام پیدا کنم، میخوام طول کادرم رو ببندم. میام دور بازویی که دارم رو که برای سایز من شده بود 27.5 به اضافه مقدار آزادی میکنم. مقدار آزادی که مناسبه و من میتونم تو الگوهای فری سایز داشته باشم بین 7 تا 8 سانتی متره. 8 سانتی متر خیلی آزادی بهتون میده. برای مثلا کت‌ها یا پالتوهای ضخیمی که آسترکشی دارن 7 عدد خوبیه، آزادی خوبی بهتون میده. دور بازوتون رو اول به اضافه آزادی کنید. یعنی من الان 27.5 رو به اضافه 7 سانت آزادی میکنم، میشه 34.5. بعد میام 34.5 رو تقسیم بر 2 میکنم. هر عددی که شد از نقطه 1 به سمت داخل الگو میام، به سمت راست میام و علامت میزنم. سمت چپ الگو میشه برای قسمت جلوی آستین، سمت راست الگو میشه برای قسمت پشت آستین. این نقطه رو میذارم نقطه شماره 5 و نقطه شماره 5 رو به پایین به صورت یک خط صاف و گونیایی میکشم و کادر آستینم بسته میشه. حالا میام عدد 1/5 رو اندازه میزنم. هر چقدر که بود تقسیم بر 2 میکنم. فرض کنید شده 18. 18 رو تقسیم بر 2 میکنم میشه 9. 1 سانت بهش اضافه میکنم. پس 1/5 رو تقسیم بر 2 میکنم و حاصل رو به اضافه 1 میکنم. از نقطه 1 این عدد رو داخل الگو میشم و علامت میزنم. پس شد 1/2 1/5 به اضافه 1 سانت اضافه تر میشه نقطه 6. هر عددی که به دست اومد، این عدد 1/6 فاصله 1/6 هر چقدر که بود، روی خط کف حلقه از این نقطه برخورد که میذارمش نقطه A، خط 5 با این کف حلقه نقطه برخورد داشته، نقطه برخورد A، همین مقدار رو از اینجا میام به این سمت. یعنی الان اگر اینجا فرضاً 1/6 من 10 سانتی متره، از A 10 سانتی متر میام داخل و علامت میزنم و میشه نقطه شماره 7. حالا میام و پهنای کف حلقم رو حساب میکنم. الگوی پشت و جلویی که طراحی کرده بودم رو میارم، از پهلو کنار همدیگه قرارشون میدم و بعد فاصله خط تیره پشت و خط کارور جلو رو ببینید نقطه 5 و نقطه 6. جلسه قبلی الگوی فری سایز رو با هم کار کردیم. فاصله نقطه 5 تا 6 رو اندازه میزنم. این میشه پهنای کف حلقه. پهنای کف حلقه هر چقدر که بود، الان برای من 12. هر چقدر که فاصله نقطه 5 تا 6 بود تقسیم بر 4 میکنم. 12 تقسیم بر 4 میشه 3. از نقطه 2 3 سانتی متر میام بالا، میشه نقطه شماره 8. 3 سانتی متر میام روی خط کف حلقه، میشه نقطه شماره 9. همین 3 سانت رو به اضافه نیم میکنم، میشه 3.5 و از نقطه 5 میام پایین، میشه نقطه شماره 10. پس 3 تا جا 1 بار 1/4 رفتم بالا، 1 بار 1/4 رو اومدم روی خط کف حلقه، 1 بار 1/4 پهنه کف حلقه رو به اضافه نیم کردم، از نقطه 5 اومدم پایین و شد نقطه شماره 10. فاصله 1/6 رو هر چقدر که هست تقسیم بر 2 میکنم، نصفش رو پیدا میکنم، میشه نقطه شماره 11 و نقطه شماره 11 رو به نقطه شماره 8 وصل میکنم. این خطی رو که وصل کردم رو اندازه میزنم، نصفش رو پیدا میکنم، میشه نقطه شماره 12. یه نقطه دیگه مونده که پیدا کنیم و کار آستینمون تمام میشه. میام 10/7 رو به همدیگه وصل میکنم، وسطش رو پیدا میکنم. این 10/7 رو اندازه میزنم، وسطش رو پیدا میکنم، میشه نقطه 13. از این نقطه 7 به اندازه 1 سانتی متر، ببینید به حالت مورب 1 سانتی متر اینجا میرم بالا و علامت میزنم. تمام نقاط الگوی آستین ما پیدا شد. حالا میام و خطوط رو به هم دیگه وصل میکنم. اولین نقاطی که به هم دیگه وصل میکنم، میام نقطه 13 از این علامت و نقطه 9 رو به هم دیگه وصل میکنم. ببینید با کمک پیستوله رو میذارم جوری که از نقطه 13 از این علامت 1 سانتی که اومدم بیرون بگذره و برسه به نقطه 7. یه کوچولو هم میتونه روی این خط نزدیکای 9
بغلطه. ببینید یه کوچولو روی 9 غلطید. پس از 13 گذشت، از این علامت گذشت، اومد به 9، یه کوچولو هم اینجا غلطید. حالا با کمک پیستوله میام 10 رو به 6 وصل میکنم. موقعی که میخواید 10 رو به 6 وصل کنید، اینجا حدود 1 سانتی متر باید صاف روی خط بغلطه. این از این قسمت. حالا 6 به 12 رو وصل میکنم. 6 به 12 هم دوباره یک مقدار حدود 1 سانتی متر این بالا، یعنی منظورم اینه 1 سانت از این ور، 1 سانت از این ور، تا جاستین توی خط صاف باشه که ایستای خیلی خوشگل و کاپ زیبایی رو بهتون بده. به این صورت. خب حالا 8 رو به 9 رو هم باز به کمک پیستوله و با یک هلال و منحنی وصل میکنم. میتونید اینجا رو با دست هم بکشین چون کوچیکه، فقط دیگه نیازی نیست اینجا بغلطه. همینجوری از این 9 مستقیم میاد میره به 8 میرسه. الان تاج آستین شما طراحی شد. شاید در نظر اول تعداد نقاط زیاده، ولی گفتم 2 بار که تمرین کنید دستتون میاد که باید چه کار بکنید. خب حالا من باید بیام یه کنترل انجام بدم. ببینید تمام این قسمتی که الان بهتون نشون میدم، این 12 به 6 به 10 13، این قسمت هایی که آبی میکنم، این قسمت ها، این خطوط آبی رنگ تماما حلقه آستین شما هستن. حلقه آستین شما اینه. این رو بیاید دور تا دورش رو اندازه بزنید. با دور تا دور حلقه پشت و جلوی تنتون، یعنی با این قسمت به اضافه این قسمت کنترلش کنید. 3-4 سانتی متر، نهایتاً 5 سانتی متر. خوبه که این حلقه، کل این حلقه آبی رنگ از دور حلقه پشت و جلوی شما بزرگتر باشه. تا 5 سانتی متر رو میتونید خرد بدید و یک کپ آستین خیلی زیبا داشته باشین. اما اگر دیدین زیادتر شد، مثلا شد 6 سانتی متر، 7 سانتی متر، یا اصلا دیدین نه مبتدی هستین و نمیتونید 5 سانتی متر رو خرد در بیارید و به چین تبدیلش بکنید، بیاین و تاج آستینتون رو یه مقدار ببرین بالاتر. این کادر اولیه آستین رو ببینید، 1 به 5 به A به 2، این مستطیل بالایی. این مستطیل بالایی کاپ آستین شماست. هر چقدر به مستطیل شبیه باشه کاپ آستین راحت تری دارید. هر چقدر شبیه مربع باشه کاپ آستین بلندی دارین، خوش فرمه ولی راحت نیست. چجور؟ ببینید مثلا فرض کنین 5 شما اینجا بود و این خط مشکی رنگ، نگاه کنین این خط مشکی رنگ تاج آستین شما میشد. خب ببینید مربع، نزدیک مربع، این نشون میده که این تاج آستین خوش فرمه ولی اصلا راحت نیست. در ضمن اینکه ممکنه که خورد زیادی هم مجبور بشین بدین و نتونین از پس خوردش بر بیاین. پس چه کار میکنین؟ اگر دیدین این تاج آستین شما دورش بیشتر از دور حلقه پشت و جلوه، یا اگر دیدین این قاب بالایی شبیه مربع خیلی، یا مثلا ممکنه حتی از این قسمت شبیه مربع باشه، این شکلی باشه. ببینین این قابو که با مداد کشیدم شبیه مربع، این کار شما رو خیلی سخت میکنه توی خورد دادن. ممکنه آستینتون زیبا بشه ولی راحتی خوبی نداره. اگر دیدین این اتفاق افتاد، میتونید شما اینجا این کف حلقتون رو که اومدیم ارتفاع حلقه جلو رو منهای 1 کردیم، حتی میتونید 1 سانت دیگه هم ازش کمتر کنید. یعنی پاک کنید تمام اینها رو، با مداد میکشین، ابتدای کار پاک میکنید، میاین 1 به 2 تون رو 1 سانت دیگه، نیم سانت یا 1 سانت دیگه میبرید بالاتر که شبیه مستطیل بشه اون قاب بالاتون. و در نهایت این حلقه‌ای که میکشین حلقه مناسبی باشه و بتونید خورد خوبی بهش بدین. خیلی بیشتر از حلقه جلو و پشت نباشه. من خودم 1 سانت و نیم برای الگویی که کشیدم برای سایز واقعی 36 1.5 سانتی رو بردم بالا، یعنی ارتفاع حلقه جلو و پشت رو همون ابتدای کار منهای 1.5 سانت کردم و قاب خیلی خوبی رو به من داد. خب این از نکته کاپ آستین. حالا من میخوام قسمت پشت و جلو رو از همدیگه جدا بکنم. چه کار باید بکنم؟ میام یک بار این خط 5 به پایین رو تا میزنم و بعد کل این خطی رو که بهتون نشون میدم رو یا کپی میکنم یا رولت میکنم. از 10 به 13، این که دارم با قرمز میکشم، 10 به 13 و 13 به 9 رو، این رو
میام و رولت میکنم. من این رو تا بزنم. خب ببینید این خط تا خورد به سمت پشت الگو. حالا به کمک رولت این مسیر رو رولت میکنم. این مسیری که با قرمز مشخص کردم. دقیقاً میام تا خود سر نقطه 9. حالا وقتی که بازش بکنم ببینید رد رولت اینجا افتاده. خب این رد رولت رو میام و پررنگش میکنم. خب حالا میام فاصله A تا 9 رو اندازه میزنم. A تا 9. همین مقدار رو میرم بیرون که دقیقاً بدونم انتهای رولت هم کجاست. انتهای رولت هم اینجاست. یعنی ببینین الان این فاصله مثلا میذارمش نقطه B. فاصله A تا B با فاصله A تا 9 باید یکسان باشه. این دو تا فاصله باید یکسان باشن. خب حالا این فاصله A تا B رو میام این پایین رو گذاشتم C. از این C همین مقدار رو میرم بیرون. این رو اندازه میزنم. A تا B رو هر چقدر که بود اینجا هم همون مقدار رو میام بیرون و این رو به صورت یک خط صاف وصل میکنم به بالا. رو هم امتداد میدم به این صورت. خب قسمت پشت الگو به این صورت آماده شد. حالا میایم قسمت جلو رو بعد طراحی کنم. برای قسمت جلو حالا میام خط 1 به 3 رو این خط رو یک بار تا میزنم. به سمت پشت تا زدم. حالا از نقطه 8 به 9 نقطه ای رو که الان با خط سبز براتون پررنگ میکنم. ببینید نقطه 8 به 9 رو میام و رولت میکنم. رد رولتم رو پررنگ میکنم. برای اینکه مقدار دقیقش رو بدونم این خط کف حلقه رو امتدادش میدم به بیرون، اندازه میزنم. 2 به 9 رو اندازه میزنم. هر چقدر که بود همون مقدار هم باید اینجا باشه. به این صورت. همین مقدار رو یعنی الان اگر اینجا رو بذارم نقطه D تا 2 با 2 تا 9 برابره. همین مقدار از این پایینم بیرون میام. و این دوتا رو به همدیگه وصل میکنم. به این صورت الگوی آستین ما آماده شد که این قسمت میشه برای سمت جلو. این قسمت میشه سمت پشت. برای خط راستا از نقطه شماره 6 قاعده گونیا رو روی خط بالا میذارم. خط راستا رو حتما باید داشته باشیم. یه خط صاف تا پایین میکشم. این میشه خط راستای الگوی من. خب حالا میخوام یه مقدار دور مچ رو تنگ بکنم چون دور مچ الان خیلی آزاده. میتونم 2 الی 3 سانتی متر از طرفین بیام داخل. از اینجا 2 الی 3 سانتی متر، از اینجا هم 2 الی 3 سانتی متر. آستین های فری سایز آستینشون دم مچشون نمیتونه خیلی تنگ باشه و این رو وصل میکنم به زیر حلقه آستین. از اونجا وصل کردم به نقطه دی، از اینجا هم وصل میکنم به نقطه بی و این قسمت ها دور ریز میشن و الگوی آستین پنسدار فری سایز ما به همین راحتی آماده میشه. خب این الگوی آستین مناسب الگوی فری سایز پنسداری بود که جلسه قبل آموزشش رو بهتون دادم. برای اینکه بتونید اون الگو رو رسم کنید ویدیوی بالا رو حتما ببینید. الگوهای فری سایز علاوه بر اینکه پنسدار هستن 2 دسته بدون پنس هم دارن. اگر دوست دارین که بدون پنس هاش هم یاد بگیرین که اونها هم تنخور فوق العاده زیبایی دارن، توی کامنت ها نظراتتون رو به من بگین تا اون آموزش رو هم براتون آماده کنم.